بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا ما در برنامه های بعدی به آن بپردازیم. اولین سوالی که ما برنامه‌مون انشالله با توفیق الهی باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادر یا خواهری پرسیدن، سوالشون مطرح کردن که آیا 27 رمضان یا شب 27 رمضان شب قدر هست؟ آیا این درست هست؟ یعنی اینکه ما یقین داشته باشیم شب 27 رمضان میشه شب قدر. آیا این درست هست یا نه؟ میدونید که منظور از شب قدر یعنی شبی که در قرآن بهش اشاره شده و همون شب تنزیل قرآن است، شبی که قرآن نازل شده به آسمان دنیا و یا بر رسول الله صلی الله علیه و سلم و بدون شک در ماه مبارک رمضان بوده و این اتفاق درش هست که بنا به نص قرآن شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس و بینات من الهدى والفرقان. پس این که شب قدر در ماه مبارک رمضان هست شکی نیست و اتفاق و اجماع درش وجود داره. اما اینکه در شب معینی باشه، باز علما اتفاق دارن که در دهه اخیر ماه مبارک رمضان هست. در دهه اخیر ماه مبارک رمضان شب قدر هست. تا اینجا هم باز اتفاق وجود داره که شب قدر در قسمت آخر یا دهه آخر ماه مبارک رمضان هست. و این که چه شبی باشه باز اتفاقا خب به هر حال خیر شامل امت شده و این که بازم معین شده در شب‌های تک هست، در شب‌های وتر هست. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که التمسوها فی عشر الاواخر و همچنین هست که در شب‌های وتر، در شب‌های تک یعنی 21 23 25 27 و 29 مبارک رمضان میبایستی اون رو به هر حال جستجو کرد یا اینکه ما به فکر اعمال نیک باشیم در اون شب‌ها تا اینکه اجر و ثواب اون که به نص قرآن 1000 ماه برابر است با 1000 ماه در یک شب، ما اون رو درک کنیم و بجوییم. این اتفاق علما تا اینجا هست. اما از این که چه شبی باشه از شب‌های وتر ماه مبارک رمضان، حالا این به هر حال پوشیده هست بر امت. در احادیث وجود داره که رسول الله صلی الله علیه و سلم از منزل خارج شدن تا اینکه امت رو اطلاع بسازه در چه شبی هست. به هر حال حالا در بین راه افرادهایی با همدیگه مناقشه منازعه داشتن و رسول الله بین اونها تصالح کرد و این بود که تعیین اون شب به هر حال بنا به خیریتی که بر امت به هر حال درش بوده به هر حال برداشته شد و محو شد و پس مشخص نگردید که حقا شب 27 بوده یا اینکه شب 29 باشه یا اینکه شب 25. بنابراین علما درش اختلاف دارن حقا که در کدام شب باشه از این شب‌های مبارک. عموما همه این شب‌ها میدونید که شب مبارکی است، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله می‌فرماید که من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قیام رمضان، تهجد خواندن، نماز تراویح خواندن درش خیر هست که مغفرت گناهان در پشتش هست و این در بر داره. اینجاست که پس حال اگر این رو شما به هر حال مصادف بشه به اون شب قدر، میدونید که ارزشش چند برابر هست. معذرت میخوام. علما معمولا امام شافعی رحمه الله میفرماید که شبی که قدر هست از نظر من آخرین شب ماه مبارک رمضان هست. حضرت ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه میفرمایند که شب 27 هست و در این باره باز حتی تأکید میکردن و سوگند یاد میکردن که در این شب هست.
بعضی از علما همچنین اون رو شب 21 ترجیح دادن بنا به ادله هایی که وجود داره. هر کدوم از اینها معذرت میخوام، هر کدوم از اینها دلایلی وجود داره براشون و استناد میکنن به دلایلی و بهترین دلیل هست که میفرمایند که اینه که جواب دادن وقتی که رسول ازش پرسیدن آیا در شب 27 در 21 یعنی که 29 روز مونده باشه، به آخر میگه فرماید افعل و میگه که اگر 7 روز مونده باشه میگه بله انجام بدین و همچنین 25 روز دیگه. به هر حال ایشون در جواب سوالاتی که ازش میشده اون رو امت رو تشویق میکرده که قیام لیلشون چی انجام بدن. بعض علما برای که شب قدر ثابت نیست که در یک شب همیشه، یعنی هر سال در شب 29 باشه یا هر سال در شب 27 باشه. این متنقل از یک شب، یعنی یک سال شاید 27 باشه، یک سال بعد شاید 25 باشه، سال بعد شاید 23 باشه و همچنین به هر حال این در حرکته تا اینکه امت این 10 شب رو چیکار کنه، به هر حال جدیتش افزایش بده و اجرها رو محروم نشه براش. خب ببینید شب قدر ارزش خاص خودش داره، لیلة القدر خیر من الف شهر بدون شک. اما شب‌های دیگه چی؟ شب‌های دیگه اگرچه ارزش این 1000 ماه را نداره، اما خدمتتون عرض شد در یک دلیل که رسول الله میفرمایند من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، یعنی گناهانی که انجام داده، گناهانی که طبعا صغایر هست یا گناهانی که بینه و بین الله باشه، بین فرد باشه و بین خدا، هرچند کبائر هم که باشه اگه توبه کنه ازش چیه؟ خداوند ازش میگذره، خداوند این عفو و بخشش براش بیاره. پس اینجا سزاوار هست که امت چیکار کنه؟ این 10 شب رو احیا کنه، همچنان که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی است ام المؤمنین وقتی که درباره قیام رسول الله و درباره اعمال رسول الله صلی الله علیه و سلم جویا شدند و رسول الله صلی الله علیه و سلم ام المؤمنین در وصف رسول الله در حال در برنامه رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که احیا لیله کله، شبها رو همش زنده نگه می داشت، درسته؟ و ایقظ اهله، سعی میکرد که این خیرات رو فقط برای خودش نباشه، بلکه کسانی که به هر حال داره ایشون مدیریت دارن میکنن، در منزل هستن، چیکار کنه؟ اونها هم در این خیر شریک کنه، با اونها که اونها رو به هر حال آگاه کنه از این خیراتی که درش وجود داره. و شد المئزر، و همچنین چیکار میکرد؟ کلا مشغول عبادت بود، کاری حتی به خانواده نداشت. اینجا بود که این اوصافی است که رسول الله صلی الله علیه و آله انجام میدن و ایشون طبعا معصوم هستن و غفر له ما تقدم من ذنبه هستن. حالا چه رسد برای ما امت ایشون؟ پس سزاوار که ما جهدمون چیه؟ اگر امکان داشته باشه که غیر ممکن هست طبعا که بیشتر باشه و این سزاوار هست و این جا داره. پس این رو ما رو این عمل رو ملخص نکنیم در یک شب که فقط شب 27 باشه، بلکه حالا این واقعا ایام معدودات هست ایام معدودات که کامل شمارش هست، میدونید که حالا 9 شب بیشتر نیست. پس سزاوار هست که ما این رو به هر حال تساهل درش نکنیم و این رو با جدیت تمام این ایام و این روزهای مبارک رو درش عمل خیر به هر حال انجام بدیم تا اینکه لعل و عسا شامل عفو و مغفرت الهی گردیم. سوال بعدی ما به هر حال مکمل شد این باشه، این مبحث باشه، این که آیا اعتکاف دارای آداب و شروط خاصی هست یا این به عملی که واقع شده درش ربط داره، یعنی به ضربت مربوط هست یا نه. اعتکاف خودش یک عبادتی هست. گفتیم که وقتی که قرآن فرمود ان انزلناه فی لیلة القدر و رسول الله صلی الله علیه و سلم ما رو امت رو تشویق فرمودند به این که این ایام رو به تساهل نگذرونیم و اینکه در پی به هر حال حصول این اجر و ثواب باشیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم این سنت رو بنا نهادن و خودشون رو برای تعلیم امت این عمل رو انجام دادن، عمل اعتکاف. اعتکاف یعنی فارغ شدن از هر عمل دنیوی و
به هر حال مشغلت‌های دنیوی و نشستن و خود را فارغ کردن برای مناجات الهی و عباداتش و تسبیحاتش این عمل اعتکاف این که انسان خودشو ملزم کنه به نشستن در مسجد و فراغت از به هر حال از اعمال دنیوی و روی آوردن به عبادت محض از قبیل نماز و قرآن خوندن و اذکار و صلوات و به هر حال دعا و نیایش. این اعتکاف این که پس شما یعنی کسی در مسجد بنشینه و از مسجد خارج نشه به هیچ عنوان، مگر اینکه ضرورت ایجاب کنه که بره و برگرده به این میشه اعتکاف. این سنته که رسول الله صلی الله علیه و آله و همچنین یارانش و همچنین امهات المؤمنین بعد از ایشون این عمل رو چیکار میکردن؟ انجام میدادن. خیمه زده میشد در مسجد و اصحاب و هر کسی به هر حال در جای خاصش در مسجد قرار میگرفتن و در مسجد میموندن و به عبادت مشغول میشدن. در اعتکاف طبعا اینطور نیست که حالا کسی که وارد مسجد نمیتونه صحبت کنه، نمیتونه با خانواده یا کسی به هر حال مسائل روز صحبت کنه. نه، این آزاد است، میتونه صحبت کنه، اما بیشتر اوقاتش رو در عبادت گذرونه. این مستحب هست. این رسول الله صلی الله علیه و آله امهات المؤمنین میومدن و با ایشون طبعا صحبت میکردن و در مسائل حالا خانه، منزل، هر چیز بوده صحبت میکردن و بعدم رسول الله صلی الله علیه و آله به هر حال در مسجد بودن و ادامه میدادن و بس باطل نمیشده و باطل نمیشه. مثل نماز نیست که به مجرد صحبت کردن بگیم باطل شده، نه، اما اینکه ایشون میبایستی اکثر یعنی اوقاتش رو در مسجد بگذرونه، در محلی که اعتکاف کرده. آیا شرط هست که حتما این 9 روز باشه اعتکافش؟ نه خیر. انسان میتونه یک شب بمونه، انسان میتونه شبهای وتر رو انتخاب کنه، انسان میتونه لحظاتی رو که هر وارد مسجد میشه بگذرونه. ببینید ما اعتکاف رو میتونیم به 2 گونه تقسیم کنیم. یک اعتکاف خاص هست که برای همین شبهای قدر هست، انسان میشینه که این مخصوص همین ایام هست، ایام دهه آخر ماه مبارک رمضان. حالا این هم باز مقید نیست که انسان همش کامل بشینه یا اینکه ایام خاصی رو بگذرونه، لازم نیست، شرط نیست، بلکه هر اون زمانی که ایشون در حال اعتکاف گذراندن اجر و ثوابش میبره. زمانی که به هر حال بیرون رفتن و دنبال کارشون رفتن طبعا باطل شده، تمام شده، درسته، میبایستی از جدید که میخوان بیان حتما این نیت داشته باشن. این خاصه که مخصوص این ایام هست. افرادی کار میکنن، فکر کنید در به هر حال سر کار هستن، موظف هستن و میرن سر کار، خب شبهای وتر انتخاب میکنن و میان در مسجد اعتکاف میکنن. خیلی جالب هست، مناسب هست. لعل و عسى ان يتقبل منهم ان شاء الله تعالی. و اما اعتکاف عام داریم. خب افرادهای زمان غیر از ماه مبارک رمضان خب فکر میکنه اگر لحظاتی بره به نیایش بپردازه و با خدای خودش راز و نیاز کنه، در یک جایی در مسجد نیت اعتکاف میکنه و میشینه، مانی نداره، خیلی هم اجر میبره، ثواب داره طبعا، خب قبول هست و صحیح هست. این هم یک میگیم که اعتکاف قسمت عامش هست. آیا این اعتکاف مربوط هست به ضربات همون شبایی که حضرت علی ضربه خوردن و اینها؟ این برمیگردیم به بعد از این میان برنامه. با سلام مجدد خدمت بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن اینکه این مربوط هست به ضربت. میگیم که نه، این مربوط نیست به ضربت، زیرا که زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم این عمل رو انجام میدادن، خب حضرت علی ایشون به هر حال در حیات بودن و همچنین حضرت عمر و همچنین حضرت ابوبکر و جمعی صحابه اینها در حیات بودن افرادشون. پس این ربط پیدا نمیکنه به این که بگیم حالا انسانی این عملش رو به خاطر این ایام بخواد مخصص کنه. نه، چنین چیزی نیست و نبوده.
سوال بعدی ما به هر حال که از بیننده رسیده میگه که در رمضان گذشته من نتونستم کامل بگیرم و طبعا قضا داشتم، اما در طول سال، نه در این رمضان گذشته، رمضان قبلش طبعا میگه من قضا داشتم و این در طول سال من تونستم کامل کنم، اما 3 روز قبل از رمضان گذشته یعنی رمضان من این عمل رو به اتمام رسوندن، قضاها رو انجام دادم، اما بعدها بهم گفتن که این عمل شما درست نیست و شما میبایستی قبل از شعبان این کار رو میکردین. حالا آیا این روزه من درست هست یا اینکه میبایستی من از نو قضا کنم؟ لطفاً راهنمایی بفرمایید. تقبل الله ان شاء الله. نه، چنین چیزی نیست که ایشون بیان داشتن، یعنی اون فردی که به شما توصیه کرده اشتباه کرده، بلکه قضای هر ماه، قضای عبادت رو بعد از اون میشه به هر حال تا انجام داد. قضای ماه رمضان مثلا تا قبل از رمضان آتی شما میتونید این رو انجام بدید و به اتمام برسونید. خداوند میفرماید که فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر، فمن كان مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. این که ولتکملوا العده، این که عدد رو میبایستی کامل کرد. حالا اگر انسان عذر شرعی داشته باشه، به عللی نتونه روزه رو بگیره در ماه مبارک رمضان، حالا قضا میکنه قبل از اینکه رمضان بعد بیاد و به هر حال بهش برسه و وقتش تمام بشه. اینجاست که شمایی که این کار رو انجام دادید در شعبان تمام کردید و کاملا عبادتتون درسته و صحیح هست و انشاءالله که مقبول هست. و اینکه حالا بگی که در شعبان نباید گرفت، این اشتباه است، زیرا که امهات المؤمنین رضی الله عنها در یک احادیث میفرمایند که ما روزهای رمضانی که داشتیم بنا به هر حال ظروف رسول الله صلی الله علیه و سلم که ما رعایت میکردیم نمیتونستیم این رو قضا کنیم مگر اینکه در قبل از رمضان، یعنی در شعبان آینده ما میتونستیم اینها رو تمام کنیم، زیرا رسول الله صلی الله علیه و سلم ایشون این ایام رو بیشتر از سایر ایام دیگه روزه میگرفتن، سایر از ماهای دیگه بجز رمضان روزه میگرفتن. چون ایشون در این ایام روزه میگرفتن، ما هم چیکار میکردیم؟ اون ایام رو روزه میگرفتیم با ایشون و قضای خودمون رو به جا می آوردیم. پس این در اصل دلیلی است بر اینکه میشه قضای ماه مبارک رمضان رو در ماه شعبان گرفت اصلا. و خوبه که انسان، سنت اینه که در ماه شعبان انسان بیشتر روزه بگیره. خب اون زمان انسان فرض که میگیره نیت سنت هم باش داره، این سنت تطوع است، سنت مقید نیست، میشه باش جمع کرد و اجر به هر حال سنت هم براش نوشته میشه ان شاء الله تعالی. یکی از دوستان میگه که من در ماه مبارک رمضان گذشته من در اثر بیماری حالا کمخونی که داشتم، فقر دمی که داشتم، میگه که من بیهوش شدم و به هر حال متوجه نشدم، لحظاتی یا مدتی در حال بیهوشی بودم و بعد که بیهوش اومدم به هر حال چون من روزه بودم روزم رو ادامه دادم. آیا این روزه من درست هست یا اینکه روزم اون زمان باطل شده و میبایستی قضا بگیرم؟ حکم چی هست؟ مرا بله راهنمایی فرمایید. روز شما درسته، شما در روز که روز شروع کردین شما روزی بودین، نیت داشتین و حالا در وسط روز به هر عللی شما این حادثه برات پیش اومده و به یک حالت بیهوشی به هر حال به دست داده و قبل از مغرب هم چنانچه در سوالتون بیان فرموده بودین به هر حال برگشتین به حالت طبیعی و روزتون رو نخوردین و ادامه دادین. این عمل شما درسته و صحیح هست و روزتون مقبول هست. در یک حالت بیهوشی مانع از صحت روزه میشه و اون زمانی که فردی در قبل از شروع روز در این حالت به سر ببره، یعنی این بیماری براش پیش بیاد و این براش ادامه پیدا کنه تا شب، تا بعد از مغرب، در این صورت میگیم خب این روز مطلقاً ایشون در وعی کامل نبودن، متوجه نمیشدن. پس چیه؟ حالا
اینجا براش حتما قضا نوشته میشه، گناه نداره، زیرا که یک حادثی براش پیش اومده که ایشون درش تعمدی وجود نداشته براش و پس این درسته و صحیح هست. شبیه این خواب هست اگر کسی حالا در روز رمضان خوابیده باشه و اصلا بلند نشه، حتی در برای نمازش هم اگر بلند نشه، اما روز قبلا در حال بلند شده و سحرشو خورده یا اینکه نیت داشته به هر حال و روزه رو شروع کرده به این نیت، الان بعد از مغرب بلند شده، روزه اون درسته، روزه اون چیه؟ درست هست، هرچند نرسیده، هرچند که بلند نشده در طول روز، اما گناهان همون بی‌نمازیش رو داره و طبعا ایشون میبایستی حریص باشن که اگر یک عبادت رو انجام میدن باعث تساهل در عبادت دیگه نشه. اینطور نباشه که ما نماز رو بذاریم و بخوایم فقط مشغول مثلا حال زکات دادن باشیم یا مشغول روزه باشیم، فقط نماز رو فراموش کنیم یا عبادت دیگه رو فراموش کنیم. نه، فرق گذاشتن بین اینها صحیح نیست و این رمضان اومده که ما سعی بیشتری کنیم، کوشش بیشتری داشته باشیم برای ادای عبادات، نه اینکه ما سبب بشه که ما حالا احیای لیل داشته باشیم اما از عبادات روز چیه کلن اون رو تساهل و سستی داشته باشیم درش. برادری پرسیدن که من کارگر هستم و در آتش نشانی کار میکنم و در رمضان گذشته میگه که مأموریت پیدا کردیم و برای به هر حال ادای وظیفه و برای نجات افرادهایی که حالا گیر کرده بودن در بین ساختمانی که داشت آتش سوزی میشد، میگه ما که وارد عمل بشیم و اجباراً میبایستی برای اینکه حالا توان و قدرت داشته باشیم مجبور شدیم که چیه افطار کنیم، این روزمون رو بشکنیم و آب بنوشیم. اولا خب اینکه قضا داره قبول دارم، آیا ما گناهی داریم در اینجا؟ درسته که این یک فرض هست، یک واجب هست، اما نجات یک انسان و به هر حال اون رو نجات دادن از مرگ این واجب تره. این چیه؟ واجب هست و واجب تره. ببینید این یک واجب است که محدده، اگر شما در اون لحظات بهش نرسین داره فوت میکنه، از بین میره و شما میتونید کمکش کنید و نکردین. درسته؟ یعنی که مشغول عبادت فردی شدین و عبادتی که اثرش به هر حال به دیگری میرسه اون رو فراموش کردین و این مهمتره. پس اینجا لازم هست که اینجا شما حتما میبایستی افطار میکردید تا بتونید به اون برادر و اون خواهری که به هر حال نیاز به کمک شما داشتن شما بهشون به طرفشون بشتابید و بهشون کمک کنید. پس این لازم بوده که شما این کار رو انجام بدین و درسته نه تنها گناه ندارین بلکه اجر نجات ایشون رو دارین و قضاتون هم که براتون نوشته میشه اجر خودش هست و انشالله همون اجر کسی که در روزهای مبارک رمضان روزی گرفته باشه شما براتون انشالله نوشته خواهد شد و این اجر رو و پاداش رو خواهید برد. پس لازم هست که افعال و اعمالی که انسان یعنی نتیجهش سرایت میکنه به دیگری و دیگران استفاده میبرن این رو چیه مقدم بشماره. اون واجب هست، این هم واجب هست، اما این واجب است برای شخص خودت، این واجب است برای شما که دیگری رو نجات بدین. پس عمل شما همون یک عمل عبادی بوده و روزه شما هم الان در خوردنش گناهی براتون که نوشته نشده بلکه اجر و ثواب ایشون که نجات دادین هم هست و قضا براتون لازم هست و هر ایامی که برات مناسب باشه، چه روزهایی باشه، حالا حتما شوال باشه، ما باشه یا بعدش باشه، هر زمانی که باشه مانع ایجاد نمیکنه تا قبل از رمضان آینده. بله. باز برمیگرده به همین سوالات ما در این ایام. مادری که بچه رو شیر میداده میفرماید که من در ماه رمضان گذشته من روزه داشتم، روزه میگرفتم، اما دیدم برای فرزندم در حال بیقراری میکنه در اثر گرسنگی و مشکل داره و مراجعه کردم به پزشک. به هر حال
و مستشار خانواده ایشون گفتن که ایشون در اثر کم غذایی هستن که بیقراری میکنه و نبایستی روزه بگیرین. من مجبور شدم که به هر حال افطار کنم. بله، حالا آیا برای من فدیه یا کفاره هست یا نه؟ بله، کفاره که نه، بگیم که فدیه است. معذرت میخوام. ببینید، همچنان که گفتیم بعضی کارها انسان برای دیگری انجام میده و لازم هست، زیرا که اگر شما انجام ندید شاید اون فرد هلاک بشه. همانند سوال قبلی ما تقریبا شبیه اون است، این که این پسر بچه نیاز مبرم داره به وجود شما و به شیر شما که از به هر حال به عنوان مادر بهش میدین، درسته؟ و به این غذا به هر حال نیازمند هست که اگر بهش نرسه طبعا دچار مشکل میشه اگر به هلاکت نرسه. اینجاست که شما لازم هست که به هر حال اون روشی که بتونید اون رو نجات بدین و اون رو سیر نگه بدارید، اون روش رو انتخاب کنید. بنا به استشاره‌ای که انجام دادین میبایستی شما روزتون رو باطل میکردین، یعنی روزه نمیگرفتین و این کارم کردین. حالا اون اعمالی که براتون مترتب هست، اولا گناه ندارین، شما در این باره گناهی ندارین و قضاتون که واجب هست بالاتفاق در حال جمعی مذاهب اسلامی بر قضا داشتن شما و طبعا رأی دارن و خودتون هم متوجه هستین و میدونید که این قضا بر شما لازمه. اما مسئله این که حالا فدیه‌ای هست یا کفاره‌ای هست یا نه، این در علما درشون اختلاف هست. جمهور بر اینن که، یا بگیم بعضی از علما بر اینن که چون افطار کردنتون نه به خاطر خودتون بوده، یعنی خودتون مشکلی نداشتین در اصل، درسته، هیچ بیماری نداشتین، سرگیچی نداشتین، مشکلی براتون پیش نمی اومده، میتونستین انجام بدین، و بلکه برای فرزندتون بوده که به هر حال گرسنه میموندند و بیقراری میکردن و مشکل براش پیش اومد، اینا پس افطار کردن شما برای به خاطر چیه؟ به خاطر بچه‌تون و سیر نگه داشتن بچه‌تون بوده. اینجاست که میگن غیر از قضایی که برای شما مترتب هست، یک کفاره هم وجود داره که شما میبایستی در مقابل هر روز یک وعده غذا رو به هر حال به افرادی که مستحق هستن که حقوق به زکات میگیرن شما میدونید به اونها بدین، یعنی فقیر باشه، مسکین باشه، اینا. خب این یک رأی هست. و رأی دیگه در مقابل این رأی اینه که اونهایی که افطار کردن ولو به خاطر بچه‌هاشون بوده، چون به هر حال مجبور بودند، پس این فقط قضا دارن و دیگه فدیه‌ای نداره براشون، درسته؟ این رأی و حتی از رأی علمای معاصر هم هستن و لجنه فتاوا باز فتوای دائمه باز هم این رو ترجیح دادن که ایشون فدیه‌ای نداره، بلکه فقط اون چیزی که براتون نوشته میشه قضا هست فقط. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. بخشی در حال سال ما با انتهای به هر حال این فرصت با هم شد که ما سوالمون رو به هر حال به پایان رسوندیم جوابشو، و در همین لحظه میان برامون شروع شد و با سلام مجدد خدمتتون عرض شد و این با این میان برنامه سوال بعدیمون رو به هر حال دنبال میکنیم. و باز هم چون امروزه بعد از رمضان هست، به هر حال سوالات معمولاً درباره خطاهایی که صورت گرفته در ماه مبارک رمضان گذشته و الان میبایستی چه کار کرد، یا اینکه به هر حال قضایی دارن یا گناهی دارن، اینها سوالات زیاد به هر حال مطرح میشه. سوالمون رو برمیگرده به همین مسائل. میگی که من در ماه مبارک رمضان دندون درد داشتم، شدید هم دندونم درد میکرد و برای اینکه بی‌طاقت شده بودم حقا، و برای تسکین این از به هر حال داروهای مسکن استفاده کردم و مجبور شدم بوزم رو بخورم. اما افرادهایی میگه منو سرزنش کردن که دندان درد دیگه نمیشه باش افطار کرد و شما گناه دارید و میتونید در این باره بپرسید. و من سوالمون رو از شما مطرح کردم، آیا پس من گناه دارم غیر قضا که خواهم گرفت اما
این که آیا من گناهی کردم، گناهی داشتم یا نه، فقط لطفاً بیان بفرمایید. ببینید خداوند وقتی که استثناء کرد یا اجازه داد، رخصت تعیین کرد برای کسانی که بیمار هستن، رو معین نکرد که چی بیماری باشه، بلکه قصد یا مطلب همون تیسیر امت هست برای در انجام وظایف و انجام عبادات اینها. اینجاست که میفرماید یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اون نمیخواد به شما سخت بگیره. مشقت شرط نیست آخه. درسته تکلیف عبادات یکم برای انسان فشار میاره، اما اینطور نیست که حالا خواهی نخواهی اینه، نه خیر، بلکه عبادات تکالیفش تنزل پیدا میکنه. در هنگامی که آسان باشه در حد خودش هست که از من و شما میخواد که انجام بدیم. پس هر وقت مشقتی باشه، هر وقت سختی باشه، این عبادت چیه؟ به هر حال تنزل پیدا میکنه، یا به حد اقل تخفیف میرسه، یا اینکه چیه؟ نه خیر، منتقل میشه به ایام دیگر. چنانچه به نص قرآن است که فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. اینجاش هست دیگه، درسته؟ و درباره نماز که اگر باز مشکل باشه، درسته، و سختی باشه، فمیگه که ان تقصروا من الصلاه، هم میگه که پس گناهی ندارید که شما نمازتون رو چیکار کنید؟ قصر کنید. پس هر بیماری که برای انسان سخت باشه و بی‌طاقت باشه، انسان حق داره درش چیه؟ افطار کنه. بیماری شما دارید نمیتونید نمازتون، ببینید دیسک دارید نمیتونید بایستین، شما میتونید رو صندلی بنشینید نمازتون رو بخونید. تا اونجایی که برات ممکن هست میستید. مثلا برات ممکن نداشت باشه، حتما روی ویلچری، صندلی، هر چی میخواد باشه، چیه؟ نمازتون رو میخونید، ادامه میدید. نشد به هر حال با خوابیدن. ببینید حکم معمولاً بنا به استطاعت فرد به هر حال حکم جا میگیره. این تکلیف میبایست انجام بشه. پس اینطور نیست که هر چون شما کمرتون درد میکرده، دندونتون درد میکرده، شما نبایستی روز افطار میکردید. اگر فرد سر درد داشت میتونستید افطار کنه. اگر شما این بیماری داشتید میتونستید، و اگر اون بیماری نخیر، چون چیزی نیست. بلکه این البته فرق میکنه. یک فرد میتونه تحمل کنه، یک در مقابل یک حالا بیماری، یک فشار صبر کنه و پایداری کنه، میتونه تحمل کنه، خب میتونه روزه خودش رو بگیره. اما یه فرد دیگه نخیر، با کمتر از اون درد چیه؟ نمیتونه، طاقتش رو از دست میده. درسته؟ پس این افطار میکنه، او یکی افطار نمیکنه، معنی نداره. و این حاصل بوده، این رسید، اصلا این ثابت شده در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم. اصحاب روایت میکنن که ما در رسول الله صلی الله علیه و سلم به هر حال به جبهه میرفتیم برای خارج میشدیم از مدینه. بعضی از ما روزی بودن و بعضی ها چی میخوردن و هیچ کدام از دیگری چی عیب نمیگرفتن. اونها عیب ما نمیکردن و ما هم عیب اونها نمیکردیم. فرق برمیگرده به فرد تا چه حد میتونه این تحمل داشته باشه، تحمل کنه، صبر کنه و عبادتش رو به هر حال انجام بده، به آخر برسونه. یه فرد میگه نمیتونه، خب مشکل ایجاد نمیکنه. نمازش، پس عبادت شما، یعنی فعل شما در اینکه دارو مصرف کردین گناهی نداشتین، گناهی نداره، بلکه اون چیزی که برای شما هست فقط قضای اون روز هست که در هر زمانی که برات میسر بشه و امکان داشته باشه حتما میبایستین قضا کنید قبل از رمضان آینده سال بعد. پس شما این قضا براتون نوشته شده و شما میبایستین این رو انجام بدین و کفاره هم نداره، هیچ فدیه‌ای نداره، که کفاره هم نداره. خب خوردین و بعدم چیه؟ معذرت میخوام، خوردین و بعدم قضا میگیرین. خب میدونید که هم سفر و هم مرض دو عذر شرعی هستن که قرآن بهش اشاره کرده و شریعت بهش اعتبار داده که انسان ها میدونه که به هر حال این مسائلی است که پیش میاد برای انسان. درسته؟ بله، به هر حال ضرورت ایجاب میکنه انسان سفر کنه، بیماری پیش میاد برای یک فرد. پس این عللی هستن که انسان میتونه به هر حال افطار کنه و گناهی هم نداره.
فقط قضا چنانچه خدمتتون عرض شد حتما میبایستی قضا گرفته بشه. یه سوال زیبایی است که برمیگرده بازم به افرادی که روزدار بودن. فرمودن که ما در سفر بودیم اما روزه گرفتیم، روزمون رو نخوردیم. میگه که اما وقتی که رسیدیم شهر ولایتمون، به هر حال خواستیم که افطار کنیم اما افرادهای یا خانواده‌مون ازمون ممانعت کردن و گفتن که شما الان حق ندارین و حقیقتش ما موندیم، ندونستیم که آیا این ما حق داریم یا نه، هرچند که ما مسافر بودیم و تازه از سفر رسیده بودیم، نیم روز بوده. آیا ما میتونستیم الحمدلله که نکردین، الحمدلله که افطار نکردین. دیگه ببینید شما یک زمانی در یک حالتی بودین که این عذر براتون وجود داشته، شما ازش استفاده نکردین، صبر کردین، تحمل کردین، الان این برطرف شده. خب نمیگید که حالا چون ما این مشکل داشتیم سابقا الان دیگه ما میبایستی از اون اجازه و رخصتی که وجود داشته در اون زمان الان میخوایم ازش استفاده کنیم. درسته؟ نه، این چنین چیزی نیست. درسته؟ اگر شما در سفر بودین، براتون مشکل پیش می اومد و اونجا میخوردید، هیچ گناهی هم نداشتین، حالا میرسیدین شهرتون نیم روز بوده، هر وقت بوده تموم شد، شما روزه نبودین و یه روز قضا میکردین و گناهی هم نداشتین. اما بعد از این که این فرصت رو از دست دادین، اگر فرصت باشه که شما کار خوبی کردین، نخوردین، زیرا که به هر حال اشاره خواهیم کرد که روزی گرفتن در سفر چی اولاتره. به هر حال حالا شما این از این استفاده نکردین، این فرصت، رسیدین شهرتون، دیگه اینجا حق ندارین چون فرصت تموم شده، زمانش گذشته. حالا دیگه شما شرعاً حق ندارین بخورین، شرعاً حق ندارین روز افطار کنین. اگر این کارو میکردین حتما دچار چیه؟ گناه میشدین، مگر اینکه بگیم حالا جهل سبب این شده که شما براتون حالا گناه نوشته نشده چون شما نمیدونستین، قصد ترک عبادت نداشتین، بلکه فکر میکردین که یک اجازه هست، یک رخصت براتون، چون شما مسافر بودین حالا مثلا میشده که این کارو بکنید. که باز خوب شده که این چند نفر حال اجازه ندادن بهتون و شما این کار رو نکردین و عبادتتون رو انجام دادین. خب الحمدلله. یک سوالی است که باز برمیگرده به برادری که میفرمایند اگر در روز رمضان برای فرد غسل واجب بشه، حکم روزه اون چیست؟ خب به این سوال خب شاید جوابای مختلف متعددی داشته باشه. میگه که اگر در روز رمضان غسل برای انسان واجب بشه، حکمش چیست؟ حکمش برمیگرده به علل و سبب پیش اومدن این حالا موجب غسل. اگر موجب غسل فقط خواب بوده باشه، خب چیزی نداره، مشکلی نیست، روزه هم صحیح هست، روزه درست هست، هیچ گناهی هم برای نوشته نمیشه. امری است که به هر حال پیش میاد برای انسان، درسته؟ پس نمیتونیم بگیم که حالا فرد روزش مشکلی براش پیش اومده، نه خیر. اگر مجرد خواب باشه، درسته؟ بله. یا اینکه علت چیز دیگه باشه، حالا قبل از ورود به هر حال قبل از طلوع فجر غسل براش واجب بوده، بنا به هر علتی میخواد بوده باشه، درسته؟ مجامعت باشه، حالا خواب باشه یا هر چیز دیگر، احتلام، بس حالا غسل واجب هست در روز رمضان برای عبادت برای نماز صبح خوندنش غسل براش واجب بوده دیگه، این معنی نداره. این هم حالا این عام، هر علتش هر چی میخواد باشه، تعمدی باشه، به هر حال خواب باشه، فکر باشه، نظر باشه، هر چیزی که میخواد باشه، باز هم چیه؟ روزش درست هست، زیرا که هر عواملی بوده قبل از روز رمضان بوده و در شب هست که شب انسان مجازه که به هر حال اون چیزی که شاید در روز نتونه انجام بده شب بتونه انجام بده. شاید علتش خب همخوابی یا مجامعت باشه با همسر که طبعا حرام هست. طبعا در روز رمضان چیه؟ حرام هست و جایز نیست. در اینجا اگه باشه نه تنها که براش حالا روزه قضا نوشته میشه، بلکه گناه هم داره اگر میدونسته که حرام هست و نباید انجام بده، و کفاره هم داره، کفاره سنگینی هم داره. بل اتفاق
اجماع دارن علما درش. درسته؟ اگر میدونست این کار درست نیست و که انجام داده، حالا سبب وجوب غسل شده بنا به سوالاتشون، پس اینجا که طبعا این گناه که داره کفاره هم داره، قضا هم داره. کفارش هم میدونید کفاره سنگینه. اگر بتونه جایی باشه که برده وجود داشته باشه، برده باید آزاد کنه. نتونست برده آزاد کنه، میبایستی 2 ماه پیاپی به خاطر همون یک روزش که از دست داده 2 ماه پیاپی چیکار کنه؟ روزه قضا بگیره. اگر نتونه میبایستی 60 نفر رو مسکین غذا بده. ببینید همین اینها چیه در پی خواهد داشت. اما اگر که فقط به مجرد فکر بود و اینها، این دیگه خب به هر حال اینم روزش باطل نشده بنا به یک رأی از بعضی از علما. خب و یا نگاه بود اینا. اما بعضی هم میگن که ایشون میتونستن این کار رو نکنن، اما با وجودی که میدونستن روزه هستن و میتونستن که انجام ندن، فکر نکنن یا اینکه نگاه نکنه، نگاه کرده. حالا بعضی ها این رو به سبب باطل کردنش دونستن و بعضی هم به هر حال گفتن نه، چون که به هر حال عملا کاری انجام نداده، بلکه به مجرد فکر بوده و فکر هم چیزی نیست. بله. درسته. میفرمایند که من پدرم بیمار بوده در بیمارستان. ظاهرا وقتمون کمه، فقط یک سال کوتاهی بهش میپردازم. این که میگه که در شهر ما در ماه مبارک رمضان به هر حال اعلام میشده ربع ساعت قبل از اذان که وقت امساک هست که مردم چیزی نخورن. آیا این وجهی شرعی داره یا نه؟ ببینید این که به یک قانون مبدل بشه نه، وجود نداره. یک قانون باشه حالا اعلام کردن که ربع ساعت، مردم امروزه دیگه الان دیگه میدونن چه ساعت و چه دقیقه و چه ثانیه طلوع فجر هست. مؤذن ها الحمدلله وسایل وجود داره و طبعا همه مطلع میشن از فجر. پس این که ما به عنوان یک قانون به هر حال متبع بشه و اعلام بشه که حالا ربع ساعت مردم رو دست نگه دارن از این در اصل معناش اینه که وقتی خداوند حد رو معین کرده از طلوع فجر تا غروب، کسی بخواد این چی بهش اضافه کنه، مدت رو بهش اضافه کنه و به عنوان یک قانون، این غلطه و این یک نوع قانون در مقابل قانون خداوندی است. یعنی اینکه انسان میخواد یک مدتی رو چی طولانی تر کنه و این صحیح نیست. ظاهرا وقتمون تمام هست. همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.